سلام چطورین؟ خوبین؟ امیدوارم که حال دلتون خوب باشه و ایام به کامتون باشه. والا چند سری اومدم این پست رو گذاشتم و با آهنگای مختلف هر سری اینستاگرام به خاطر صوتش ایراد گرفت و پاکش کرد. تصمیم گرفتم بالاخره خودم بیام روش صحبت کنم و باهاتون حرف بزنم. و یه تیکه‌های قشنگی از کتاب شازده کوچولو رو میخوام براتون بگم که خیلی این کتاب قشنگه و پر خواننده ترین کتاب دنیاست. اینجوریه که شازده کوچولو از روباه میپرسه که اهلی کردن یعنی چی؟ روباه میگه چیزیه که پاک فراموش شده. اهلی کردن یعنی ایجاد علاقه کردن.